البته وقتی که 2 تا 3 تا شهر یا 2 تا 3 تا ده متصل به هم شد، عرفاً اگر یکی شد ولو از نظر دولت و اداره 2 تا 3 تا اسمش باشه، مثل همین که میگیش شهر ری و تهران الان ظاهراً یکیه، یک شهره ولو 2 تا اسم داره، اما از این طرف تهران تا خود شهر ری بره ظاهراً یه حکم، یعنی حکم یه شهر داره، چون زمان ائمه علیهم السلام بوده شهرهای بزرگ، از اولم که بزرگ نبوده، خورده خورده به هم متصل شده بزرگ. و اندیمشک و دسفول هم متصلن، وارد اندیمشک شدید انگار وارد دسفول شدید، همون حکمه، چون یکیه، اگه متصل شد یکیه.